صبح 9 می در قلب مسکو میدان سرخ بیدار می شود. صدها هزار نفر آمدند تا یاد روزی را زنده نگه دارند که برای بسیاری پایان تاریکی بود. رژه‌ای که در سکوت و احترام آغاز می شود، نه برای نمایش که برای یاد. در سکوتی سنگین میدان سرخ آماده آغاز مراسم است. گام‌های منظم سربازان روی سنگ‌فرش‌های تاریخی طنین می‌اندازد. در پیشاپیش صفوف پرچم فدراسیون روسیه و پرچم پیروزی در اهتزازند. صدای مارش نظامی اوج می‌گیرد. از میان صفوف منظم سربازان خودروی رسمی وزیر دفاع وارد میدان سرخ می‌شود. وزیر دفاع روسیه طبق سنت سالانه از برابر یگانه‌های نظامی عبور می‌کند. او با ادای احترام به واحدهای ارتش، نیروی دریایی، هوایی و نیروهای ویژه سلام می‌دهد. صدای سربازان در پاسخ به درود وزیر در میدان طنین می‌اندازد و سکوت تماشاگران جای خود را به غرور جمعی می‌دهد. این مراسم پیش از یک تشریفات است. یادآوری پیوند میان فرماندهان امروز و قهرمانان دیروز. در پس این لحظات پیامی نهفته است: نظم، افتخار و تداوم سنت‌های نظامی روسیه. در مقدمه آیین رسمی در میدان سرخ را دیدیم. اینجا باید ببینیم مردم عادی چطور با آن روز زندگی می کند. جنگ جهانی دوم نه تنها خاطرات بدی رو برای مردم کل دنیا رقم زد، بلکه سخت‌ترین لحظات رو برای مردم روسیه یا همون اتحاد جماهیر شوروی رقم زد. Добрый день, всем привет. Действительно, мой студент, он учился у нас 3 года назад. Сегодня в России отмечаем 80 лет Великой Победы, годовщина победы над фашизмом. И страны, которые участвовали вместе с нами в этой победе, отмечаем этот праздник. Народ един, мы вместе вспоминаем, помним, и хотелось бы, чтобы все поколения знали, что этот праздник существует, чтобы память была всегда в наших сердцах, и в сердцах, и в памяти не только наших жителей и жителей других стран. Все понимали, насколько значим этот день, значима эта победа, и чтобы кому не пришло бы в голову коверкать события и участие России в победе над фашизмом. Могу добавить, что Иран тоже свою лепту внес в эту победу. Была в 1943 году в ноябре Тегеранская конференция, где были заложены основные устои современного мира. Договорились о создании Организации Объединенных Наций. Рузвельт, Черчилль, Сталин там первый раз вместе собрались и решили, каким будет конец войны, какой будет мир после войны. Поэтому Иран тоже сыграл свою роль в этом деле. خب ما قصد داریم بریم وارد موزه پارک پابدی بشیم و صف بسیار طولانی رو می‌بینید که همه منتظرن وارد موزه بشن. وارد موزه پارک پابدی شدیم، جایی که در گوشه و کنارش یادگاری‌هایی از جنگ وجود داره. از میان جمعیتی که هنوز در حال جشن‌اند وارد محوطه موزه می‌شوم، جایی که صدای گام‌ها آرام‌تر است و هیاهوی بیرون جایش را به سکوت و احترام می‌دهد. اینجا موزه پیروزی است، بنایی که داستان جنگ را نه با عدد و آمار بلکه با احساس و خاطره روایت می‌کند. دیوارهایی که عکس قهرمانان را در خود جای دادند
مدال‌ها، پرچم‌ها و نامه‌هایی از جبهه. صف طولانی مردم برای بازدید نشان می‌دهد که این خاطر هنوز زنده است. نه تنها در کتاب‌ها، بلکه در قلب نسل‌هایی که جنگ را ندیدند اما صدایش را به ارث بردند. قدم به قدم از میان تاریخ عبور می‌کنند تا به یاد بیاورند پیروزی تنها در میدان نبرد به دست نمی‌آید، بلکه در ایمان، ایثار و امید مردمی شکل می‌گیرد که هیچگاه تسلیم نشدند. در محوطه بیرونی پارک پیروزی بخشی از پیشرفته‌ترین و تاریخی‌ترین تجهیزات نظامی روسیه به نمایش گذاشته شده است. تو این قسمت کلبه‌های چوبی رو درست کردن، ولی اون چیزی که مشخصه به عنوان پناهگاه ازش استفاده می‌کردن. واقعا جنگ سخته. امیدوارم که صلح و دوستی توی تمام دنیا همیشه برقرار باشه. ژنرال چرنوف، یکی از فرماندهان جبهه شرقی، سالها بعد از پایان جنگ میگوید ما پیروز شدیم، نه فقط با انسانها بلکه با ماشین‌هایی که مثل انسانها تا آخرین نفس جنگیدند. او از تانک‌هایی حرف میزند که در سرمای استالینگراد بدون سوخت با دست سربازان هل داده شدند تا از خاک عقب ننشینند. تانک‌هایی که گلوله دشمن را میبلعند و باز هم به پیش میرفتند. از کامیون‌هایی که شبانه از میان آتش می‌گذشتند تا مجروح‌ها را برگردانند. رانندگانی که فرمان را با دستان یخزده گرفته بودند اما توقف نکردند و از توپ‌های ضد هوایی که در دل شب آسمان را روشن می‌کردند. می‌گفت هر گلوله امیدی بود برای زنده ماندن شهری دیگر. او یادش بود که در نبرد سوئستوپول یک ناو قدیمی با آخرین گلوله‌اش موضع دشمن را منهدم کرد و باعث شد هزاران نفر بتوانند از محاصره فرار کنند. پارک علاوه بر سرسبزی و طبیعت زیبایی که داره، چقدر قشنگ اومدن تجهیزات نظامیشون رو اینجا به نمایش گذاشتن. و ناگفته نمونه که در مرکز شهر در کنار کرملین اونجا هم رژه نظامی هست که سربازها و غیره اونجا هستن و رئیس جمهور کشور روسیه جناب پوتین اونجا حضور دارن. Дорогие граждане России, дорогие ветераны, уважаемые гости, товарищи солдаты и матросы, сержанты и старшины, мичманы и прапорщики, товарищи офицеры, генералы и адмиралы. Поздравляю вас с 80-летием Победы в Великой Отечественной войне. Объявляется минута молчания. Слава народу-победителю! С праздником! С Днем Великой Победы! Ура!
Торжественное шествие войск возглавляет командующий военным парадом генерал армии Олег Салюков. На Красной площади воспитанники Московского военно-музыкального училища имени генерал-лейтенанта Валерия Халилова. В 1940 году юным музыкантам впервые было доверено право открыть военный парад на Красной площади. На Красной площади 45 боевых знамен прославленных соединений и صدای گام‌ها دوباره در میدان سرخ می‌پیچد. صفوف منظم سربازان با گام‌هایی هماهنگ از مقابل جایگاه عبور می‌کنند. این رژه یادآور روزهایی است که میلیون‌ها انسان شانه به شانه برای پایان دادن به یکی از تاریک‌ترین دوران‌های تاریخ جنگیدند. در میان صفوف پرچم‌هایی از ملت‌های گوناگون دیده می‌شود. سربازانی از روسیه، آذربایجان، بلاروس، قزاقستان، ارمنستان، قرقیزستان و تاجیکستان، کشورهایی که روزگاری در قالب اتحاد جماهیر شوروی با هم برای پیروزی بر فاشیسم جنگیدند. حضور آنان در این میدان تنها نمادی از دوستی سیاسی نیست، بلکه یادآور پیوندی است ریشه‌دار در تاریخ مشترک، در رنج، در ایستادگی و در پیروزی. گام‌های هماهنگ سربازان صدایی است از گذشته که به آینده امتداد می‌یابد. صدایی از وحدت، نظم و احترام به کسانی که در راه میهن جان باختند. هر پرچمی که در باد می‌رقصد نشانه‌ای است از ملتی که سهمی در آن پیروزی بزرگ داشت. و امروز در این میدان تاریخی گذشته و حال در هم می‌آمیزند برای یادآوری صلح و بهای سنگینی که برای آن پرداخت شد. در پایان مراسم سکوت میدان سرخ با صدای قدم‌های سربازان و غرش موتورها شکسته می‌شود. در آغاز رژه مدرن ستون خودروهای سبک زرهی وارد میدان می‌شوند. ماشین‌هایی که سرعت و مانورپذیری را با قدرت ترکیب کردند. نخست خودروهای چند منظوره گاز تایگر ام دیده می‌شوند. خودرویی که به عنوان ستون فقرات نیروهای زمینی روسیه شناخته می‌شود. با وزن حدود 6 تن و زره تقویت شده می‌تواند تا 125 کیلومتر در ساعت حرکت کند و در شرایط سخت نیرو و تجهیزات را به سرعت منتقل کند. این خودروها در عملیات‌های واقعی از قفقاز تا سوریه حضور داشتند. صدای بم چرخ‌های سنگین به گوش می‌رسد. ستون سامانه‌های موشکی روسیه در حال ورود به میدان سرخ است. نخست غول استراتژیک RS-24 یارس دیده می‌شود. موشکی قاره‌پیما با توانایی حمل کلاهک‌های چنگانه هسته‌ای. هر موشک می‌تواند تا 4 کلاهک مستقل را به فاصله بیش از 12,000 کیلومتر حمل کند. این سامانه ستون فقرات نیروهای بازدارنده هسته‌ای روسیه است و پیام روشنی دارد: قدرت در سکوت حرکت می‌کند. پشت سر آن سامانه‌های تاکتیکی به چشم می‌خورند. موشک‌هایی که با برد حدود 500 کیلومتر قادرند اهداف را با دقت چند متری نابود کنند. این موشک‌ها از پرتابگرهای متحرک شلیک می‌شوند. با سوخت جامد و زمان آماده سازی بسیار کوتاه مناسب برای پاسخ سریع در میدان نبرد. میان عبور تانک‌ها و موشک‌ها نگاه‌ها به آسمان دوخته می‌شود. صدای خروش موتورهای جت میدان سرخ را می‌لرزاند. نیروی هوایی روسیه وارد صحنه می‌شود. جنگنده‌های مقاوم و دقیق که ستون فقرات پشتیبانی نزدیک روسیه در میدان نبرد هستند. همانهایی که در ارتفاع پایین از نیروهای زمینی محافظت می‌کنند. پشت سر آن گروهی از میگ 29 و سو CSM ظاهر می شود.
چابک، سریع و آماده برای نبرد هوایی. این جنگنده ها می توانند درگیری های فراتر از دید انجام دهند و در یک نبرد هوایی برتری هوایی را تضمین کنند. آسمان آرام می شود. جمعیت پراکنده، اما یادها باقی است. اینجا در قلب مسکو تاریخ هنوز نفس می کشد.